خدا با سلام. عنوان این درس هست The Tricks to MPEG Success. یونیت 9 هستیم با عنوان مالتی میدیا، یعنی چند رسانه، یعنی مثلا ترفندهای موفقیت MPEG. تریک میشه ترفند. خب میگه The most common system for the compression of video is MPEG. معمول ترین سیستم برای فشرده سازی ویدئو MPEG. Compression، فشرده سازی. It works like this. The single data stream off the CD-ROM is split into video and audio components. میگه که اون استریم داده off the CD-ROM یعنی متسع شونده از CD-ROM، یعنی در از CD-ROM میاد بیرون، یعنی اون جریان داده که از CD-ROM داره میاد بیرون. off اینجا خارج شونده از، is split تقسیم می شود به into video and audio components، به مؤلفه های ویدئو و صدا در واقع تقسیم میشه. which are then decompressed using separate algorithms، که بعد از اون دیکامپرس میشن، یعنی که از حالت فشرده در میان به وسیله الگوریتم های جداگانه ای. The video is processed to produce individual frames as follows. میگه که فایل ویدئویی پردازش میشه برای اینکه فریم های در واقع مشخصی رو به شرح زیر تولید کنه. Imagine a sequence of frames depicting a bouncing ball on a plain background. خب ببینید اینجا چند تا عبارت قشنگ داره. اولیش میگه depicting. این خیلی کلمه قشنگیه. depicting یعنی showing، ولی شیواتر و فصیح‌تره وقتی شما همچین جمله ای رو به کار میبرین. bouncing ball، بذارید من هایلایتر استفاده کنم. bouncing ball یعنی این توپایی که در واقع خدمتتون عرض کنم که عجب کار نمیکنه. bouncing ball به این توپایی میگن که وقتی میزنید خیلی وحشتناک برمیگرده بالا. توپای کوچولویی هست که خیلی خوب میپره، برگشت میکنه. باونس یعنی یه چیزی بخوره به یه چیزی برگرده، به این میگن. بعد sequence of frames، sequence که میشه رشته یا دنباله ای از فریم ها. on a plain background. plain یعنی مثلا بی نقش، یعنی فرض کنید یه لباسی شما بپوشید که هیچ مارک و عکس و نوشته‌ای توش نداشته باشه، به این میگن plain. میگه بک‌گراندتون این شکلی باشه، plain باشه. The very first is called an intra frame. میگه اون اولیه، the very first یعنی اولی is called an intra frame، یعنی فریم درونی مثلا. یا بهش میگن I frame. I frames are compressed using only information in the picture itself. میگه I frame ها چجوری فشرده سازی میشن؟ توسط صرفاً اطلاعات داخل تصویر، داخل خود تصویر. Just like conventional bitmap compression techniques like JPEG. عین فشرده سازی های سنتی، این conventional فکر کنم قبلا هم گفتم میشه سنتی. فشرده سازی سنتی بیتمپ که مثلا توی JPEG به کار برده میشه. Following iframes will be one or more predicted frames. میگه بعد از iframe ها یک یا چند یا بیشتر فریم های پیش بینی شونده هستن، P frames. میتونیم حدس بزنیم که حالا میگه خودش بگه. The difference between the P frame and the I frame the difference between the P frame and the I frame
it is based on the only data that is stored for this P frame. The difference between the P frame and the I frame. خب به نظرم این ایتی که اینجا نوشته زائد هست، یعنی من میتونم بگم که این ایت رو شما میتونین حذفش کنین. میگه تفاوت بین P frame و I frame. The difference between the P frame and the I frame is based on یه مقداری عجیب میزنه این عبارت. The difference between the P frame and the I frame. It is based on the only data that is stored for this P frame. شاید مثلا این the difference between the P frame and the I frame این میخواسته عنوان موضوع باشه یا دو نقطه بذاره، تایتلش باشه It is based on the only data that is stored for this P frame. حالا من احساسم اینه که این جمله از نظر گرامری مشکل داره، ولی به هر تقدیر معنی که این میخواسته برسونه اینه که تفاوتشون در واقع خدمتتون عرض کنم the difference between the P frame and the I frame it is based on is the difference between the P frame and the I frame it is based on. خب ببینید معنیش این میشه، میگه چی؟ میگه the difference between the P frame and the I frame it is based on. میگه تفاوت بین P frame و I frameی که این P frame بر اساس اون ساخته میشه is the only data that is stored for this P frame. میگه که در واقع تنها داده‌ای هست که در این P frame ذخیره میشه. پس چی شد؟ The difference between the P frame and the I frame it is based on. اینجا میتونست یه ویرگول بذاره، یعنی میتونیم ما اینجا صبر میکنیم is the only data that is stored for this P frame. پس تفاوت بین P frame و I frameی که در واقع این P frame بر اساسشه در واقع میشه که تنها داده‌ای هست که در این P frame ذخیره میشه. For example, in the case of a bouncing ball به عنوان مثال در مورد در واقع موردی که ما یه باونسینگ بال داشتیم، یه توپ با جهش فراوان داریم. The P picture is stored simply as a description of how the position of the ball has changed from the previous I frame. میگه اون تصویر P یا فریم P چجوری ذخیره میشه؟ فقط توضیح این که لوکیشن این توپه از آی فریم قبلی چه تغییری کرده، همین تغییر رو در واقع شما ذخیره میکنید. This takes up a fraction of the space that would be used if you stored the P frame as a picture in its own right. In its own right میشه در جایگاه خودش. میگه اگه شما می اومدین P frame رو به عنوان یه تصویر ذخیره میکردیم، این الان شما فقط تغییر لوکیشن اون توپه رو شما ذخیره کردین. تغییر لوکیشن چقدر داده میگیره؟ یه کمی، یعنی مثلا شما مختصات این توپه کجا بوده الان کجا اومده، این تغییر مختصات چقدر داده میگیره؟ چند تا عدد. ولی یه تصویر خودش چقدر عدد میگیره؟ تعداد پیکسل میگیره که هر پیکسل یه تعدادی عدد باشه. تصویر مثلا فرض بفرمایید که 1024 ضرب در نمیدونم 824 تا مثلا پیکسل ممکنه داشته باشید. این تعداد پیکسل، هر کدوم از پیکسل ها یه مختصات دارن. میگه اگر می اومدین پی فریم رو یه دونه تصویر کلی میگرفتین، تصویر کامل میگرفتین، چقدر عدد میداد؟
الان شما چقدر دارین سیو میکنین، چقدر دارین صرف جویی میکنین در ذخیره اطلاعات، اینه که تفاوت فشرده سازی رو تولید میکنه. حالا توضیح میده در ادامهش. پس ما این کلمه in its own right رو روش زیرش رو خط بکشیم. in its own right. خب shape or color changes are also stored in the P frame. میگه که تغییرات شکل و رنگ هم در P frame ذخیره میشه. The next P frame may also be based on the P frame and so on. میگه P frame بعدی ممکن است بر اساس همین P frame باشد و الی آخر and so on و همینطور ادامه داره. مثلا P frame بعدی دوباره بر اساس این فعلیه، بعد همینجور بعدی بر اساس قبلیش و الی آخر. Storing differences between the frames gives the massive reduction in the amount of information needed to reproduce the sequence. میگه که این که شما میاد ذخیره میکنید تفاوت بین فریم ها رو gives the massive reduction منتهی میشود به massive reduction. massive میشه فراوان، reduction میشه تقلیل، کاهش ایجاد کردن، کاهش پیدا کردن. و اجازه بدید زیرش رو massive reduction in the amount of information needed to reproduce the sequence که لازمه برای بازسازی این دنباله ای از تصاویر. یعنی شما الان در واقع این داده ها رو دارید ذخیره میکنید. یعنی چیا رو ذخیره میکنید؟ این که میاد تغییر فریم رو به فریم بعدی رو ذخیره میکنین. این داده ها بعداً در واقع توی دستگاه دیگه ای مثلا ذخیره در واقع بازخوانی میشه، بعد دونه دونه فریم به فریم اینو بازسازی میکنن. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما یه فیلم رو وقتی که میاید و ذخیره میکنید به صورت فرمت امپگ، عملا دارید این تغییرات رو دارید ذخیره میکنید. بعد دستگاه بعدی که میخواد اینو پلی بکنه میاد مثلا دونه به دونه اولین فریم رو میکشه، تصویر میکنه روی صفحه، بعد میاد میگه خب من اگر بخوام فریم بعدی رو بسازم باید فریم قبلی رو با تغییری که لازمه جمع بزنم تا فریم بعدی ساخته بشه. این جمع و تفریقا رو خودش انجام میده، فریم به فریم بازسازی میکنه و به شما نمایش میده. پس این reproduce منظورش اینه. Only a few P frames are allowed before a new I frame is introduced into the sequence as a new reference point. میگه که یه تعداد کمی P frame مجاز هستن، بعد دوباره یه I frame جدید باید ساخته بشه که این I frame های جدید reference point هن، یعنی نقطه مرجع هن. نقطه مرجع یعنی چی؟ یعنی شما میاید یه دونه تصویر به عنوان مرجع میذارید، بعد میگید که فریم بعدی چقدر تغییر نسبت به این مرجع کرد، بعد فریم بعدی نسبت به فریم قبلتر چقدر تغییر کرد. بعد چون که این در واقع بعد از مدتی یه دفعه ممکنه که یه صحنه عوض بشه، اینا حواسشون جمعه، میان یه آی فریم که یه رفرنس باشه، یه نقطه مرجع باشه، یه فریم مرجع باشه، دوباره بعد از چند تا فریم بعد از چند تا پی فریم یه دونه نقطه مرجع میزنن. چرا؟ چون این پی فریم ها تا حدودی مؤثر هستن. خب since a small margin of error creeps in with each P frame. میگه که small margin of error یک در واقع حاشیه ای از خطا، یه حاشیه کوچیکی از خطا creeps in یعنی مثلا creep به چی میگن؟ مثلا به اون غاری که طرف مثلا توی انسان بدوی داشته، creepy به آدمی که میگن که آدمی که مثلا تو غار نشینه اصطلاحاً. creep in یعنی که مثلا نفوذ کرده تو زده تو غار، مثلا اومده توی سیستم. میگه این خطای کوچولویی به ازای هر پی فریم وارد این سامانه میشه. خب creep in یعنی حالتی که ناخواسته باشه. یه خطای کوچیکی با هر پی فریم وارد این سیستم میشه. ما حواسمون باید باشه که هر چند تا پی فریم یه آی فریم بذاریم که این خطای زیاد نشه.
وقتی آی فریم میذارید عین همون تصویر رو، عین فریم رو سیو میکنین، یعنی دیگه خطا نداره. بعد از هر پی فریم، وقتی از آی فریم جدا میشید، پی فریم جلو میرین، یه ذره کوچولو ارور میاد. این برای اینکه این خطاها تجمیع نشه و یه دفعه بیش از حد نشه، میاد از هر چند پی فریم یه دونه آی فریم میسازه. Between I and P frames are bidirectional frames یا B frames based on the nearest I or P frames both before and after them. میگه بین I فریم ها و P فریم ها یه فریم هایی هستن به نام فریم های bidirectional، یعنی دو جهته، یا که اسمشون میذاره B فریم، based on بر اساس نزدیکترین I فریم یا P فریم چه قبل و چه بعد از آنها. In our bouncing ball example, in a B frame, the picture is stored as the difference between the previous I or P frame and the B frame, and as difference between the B frame and the following I or P frame. خب چی شد؟ میگه که در مثال bouncing ball ما در یه بی فریم تصویر ذخیره میشه به عنوان تفاوت بین آی فریم یا پی فریم قبلی و خود این بی فریمه و بازم به عنوان تفاوت بین بی فریم و آی فریم یا پی فریم بعدی. این بای دیرکشنالی یعنی دو طرفه، یعنی چه قبل و چه بعدش. To recreate the B frame، recreate یعنی دوباره بسازیم، دوباره خلق کنیم. When playing back the sequence، وقتی که داریم این سکانسش رو پلی میکنیم. The MPEG algorithm uses a combination of two references. الگوریتم MPEG ترکیبی از این دوتا مرجع رو، ترکیبی از دو مرجع رو استفاده میکنه. There may be a number of B frames between I or P frames. ممکنه تعدادی B frame بین I frame ها و P frame ها وجود داشته باشه. No other frame is ever based on a B frame, so they don't propagate errors like P frames. هیچ فریم دیگری هیچ فریم دیگری بر اساس بی فریم ساخته نمیشه که در نتیجه اون انتشار خطا صورت نگیره اونجوری که تو پی فریم ها صورت میگیره. یعنی ما تو پی فریم ها اینجوری بود که میایم نسبت به تصویر قبلی تفاوت رو میسنجیم، در نتیجه اگه خطایی وجود داشته باشه این خطا اضافه میشه و گفتیم که برای اینکه خطا بیش از اندازه نشه هر از چندگاهی یه آی فریم میذاریم. اینجا میگه که ما بی فریم هایی که درست کردیم نمیایم هیچ فریم دیگری رو بر اساس این بی فریم ها بذاریم. چرا؟ چون خود بی فریم ها ممکنه که خطا داشته باشن. Typically معمولا یا به طور در واقع دیگه معمولا you will have 2 or 3 B's between I's or P's. به طور معمول شما 2 یا 3 تا بی فریم بین یه آی فریم و پی فریم، بین آی فریم ها و پی فریم ها دارین. And perhaps 3 to 5 P frames between I's. و بین 3 تا 5 تا پی فریم بین 2 تا آی فریم دارین. خب این خدمت شما عرض کنم که متن ما اینجا تمام میشه. ببینیم که چی داریم به عنوان تمرین هامون. خب میگه reread the text to find the answers to these questions. Mark the following statements as true or false. JPEG is the most common compression system used for video. نه این فالسه. برای چی؟ JPEG برای تصویر ویدیو نیست. P frames only store the changes in the image. P frame ها تفاوت رو در ایمیج، بله true. There is always at least one P frame between two I frames. At least one P frame between two I frames. بله اینجا که گفته که در واقع بین 3 تا 5 تا P frame بین 2 تا I frame وجود داره. خب مثل این true.
B frames store the complete picture information. فکر نمی کنم نوشته B frame. In our bouncing ball, in a B frame, the picture is stored as the difference between the previous I or P frame and the B frame, and as the difference between the آره این معنیش در واقع تفاوته و معنیش نیست که کل تصویر رو ذخیره میکنه، پس فالسه. D فالسه. There can only be one B frame between each I and P frame. There can only be one B frame between. بذار ببینیم. میگه که you have 2 to 3 B's between I's or P's. بله. پس اینم فالسه. ای هم فالسه. There are بذار ببینیم یه وردی مطمئن شم ببینم. Only a few P frames are allowed before a new I frame is introduced. Okay. B frame is stored. خب. To recreate the B frame when playing combination of two references, there may be a number of B frames between I and P frames. No other. Okay, درست. پس هیچ. پس ای هم فالسه. There are typically about 4 P frames between each I frame. آره دیگه بین 3 تا 5 میشه مثلا 4. Match قسمت دوم. Match the words in table A with the statements in table B. میگه که table A میگه A algorithm چی میشه؟ میشه a formula used for decompressing a type of compression, a compressed video for decompressing components of a data stream. A type of compression used for video data. اجازه بدید. A common type of compression used for video data. A formula used for decompressing components of a data stream. خب من فکر میکنم که اینجا 4 رو میشه استفاده کرد. پس A میشه 4. بذارید بنویسم. خب I frame میشه چی؟ I frame میشه a compressed video frame that contains the complete image information. بله 6 به نظرم درسته. پس B میشه 6. JPEG خدمتتون عرض کنم که پنج درسته. A type of compression used for bitmap images. JPEG برای فشرده سازی تصویره. قسمت D نوشته P frame. P frame خدمتتون عرض کنم که سوال جواب 3 درسته. A compressed video frame that stores changes between the frame before it and the frame after it. درسته. بذار ببینم. نه P frame ببخشید. A compressed video frame known as a predicted frame. 2 درسته. آره P frame میشه 2. در واقع P frame آره درست. خب بعدیش که E باشه میشه B frame که B frame میشه جواب خدمت شما عرض کنم که میشه 3. A compressed video frame that stores changes between the frame before it and the frame after it. Bidirectional دقیقاً before after رو در واقع در نظر میگیره. F MPEG میشه a type of a common type of compression used for video data. پس F میشه 1. خیلی خوب. بریم صفحه بعدی. در واقع صفحه قبلی. Find the answers to these questions in the following text. Into what 2 components is the data stream split? میگه که به کدام 2 مؤلفه تقسیم میشه data stream؟ 2 تا مؤلفه audio and video. What information does an intra-frame contain? The complete picture, the complete image. What is stored in the P frames following an I frame?
جوابش رو اینجا داشتیم که میگفت که the change، بذارید ببینید یه بار دیگه بخونیم. The difference between the P frame and the I frame it is based on is the only data that is stored for this for a P frame. Past the difference between the P frame and the data and the I frame it is based on. پس جواب 3 این میشه. What is stored in a P frame in the case of a bouncing ball؟ اینجا نوشته اینن. نوشته که for example, in the case of a bouncing ball, the P picture is stored simply as a description of how the position of the ball has changed from the previous iframe. 5. What gives the massive reduction in the amount of information needed to reproduce a video sequence؟ این مسئله که ما در واقع اینجا نوشته the fact that we do not store the P frame as a picture in its own right. ببین میگه که ما چون اینجا if you stored the P frame as a picture in its own right، ما چون این کار نمی کنیم میگیم that we don't store the P frame as a picture in its own right. خب سواله 6. Why is a new iframe used after a few P frames؟ after a few P frames برای اینکه to avoid error propagation. What is stored in a B frame؟ اینجا نوشتیم میگه between the I frame and B frames based on the nearest I or P frames both before and after them. They're bouncing along a B frame. The picture is stored as the difference between the previous I or P frame and the B frame, and as the difference between the B frame and the following I or P frame. What is stored? The difference between به حضور شما عرض کنم که پس the changes between the frames before it and the frames after it. از این قسمت تیبل B استفاده میتونیم بکنیم حتی. خب میگه که سوال 8 Why do B frames not propagate errors؟ علتش رو اینجا گفته برای اینکه because no other frame is ever based on a B frame. میگه چون بر اساس ببین اونجا ارور به این دلیل پخش میشد انتشار پیدا میکرد، خطا به این دلیل انتشار پیدا میکرد که ما بر اساس یک فریم غیر دقیق یا تقریبی یه فریم جدید میساختیم. تو پی فریم ها اینجوری بود دیگه، این پی فریم بر اساس یه تغییری نسبت به آی فریم قبلی بود، ما این تغییره رو دوباره بر اساس تغییری که با بعدی داره دوباره یه پی فریم جدید میسازیم. این تقریب ها منتقل میشن به هم دیگه همینجور. ولی تو بی فریم بر اساس بی فریم هیچ چی نمیسازیم. هر بی فریم خودش تفاوت بین مثلا قبلی و بعدیه، دو تا فریم قبلی و بعدیه، دو تا فریم آی و پی مثلا بعدی و قبلی، یا بین خودش و آی و بی و بعدی. بر اساس بی فریم قبلی ما چیزی نمیسازیم، به همین دلیل انتشار صورت نمیگیره. خب بریم صفحه قبلی، بریم اولش ببینیم که چی جوری شروع میشه. این اول یونیت 9 که هست مالتی میدیا. Match the multimedia terms in column A to the activities in column B. More than one match is possible. میدی. خب میدی یه سری نمیدونم شما ها یادتون میاد یا نه، اینا یه سری صداهای که به مثلا دقت MP3 نبودن، صداهایی بودن که برای گوشی استفاده میکردیم ما. حالا اینجا معنیش چی میشه؟ حالا بذارید بعدی رو انجام بدیم. MP3
composing music on a PC. حالا این میشه استفاده کرد. DVD watching movies. MPEG. دوره watching movies. Downloading music from the internet. آره من این میدی رو اینجوری میزنم، به نظرم این منطقی تر میاد. میدی مثلا موسیقی های واقعی رو چون کپی رایت داشت شما اونا رو نمیتونستین دانلود کنین، میدیشو دانلود میکردین. خب بعدی. Study the diagram which explains MP3. Answer these questions. How does MP3 reduce the size of a music file? بذار ببین اینجا توضیح داده. آها میگه که ببینید چجوری MP3 فشرده سازی خودش رو انجام میده. میگه که MP3 میگه هر فایل صوتی شما داشته باشین، این فایل صوتی حاوی یه سری سیگنال هاست. این سیگنال ها بعضیاشون از در واقع آستانه شنوایی انسان خارجن. خب یعنی مثلا فرض بفرمایید که ما یه دستگاهی داریم که داره ضبط میکنه این صدا رو. این صدا که داره ضبط میشه شامل فرکانس هایی هست که گوش انسان میشنود و شامل فرکانس هایی که گوش انسان نمیشنود، یا آستانه شدت مثلا این در واقع محتوا، این ولتاژی که ذخیره میشه، ولتاژ دیگه. صدا اینجوریه که هوا حرکت میکنه میخوره به میکروفون، میکروفون یه سنسوریه که لرزش رو به ولتاژ تبدیل میکنه. این ولتاژا رو ما میایم نمونه برداری میکنیم و بعد به صورت بیتای 0 و 1 در دستگاه دیجیتال ذخیره میکنیم. توی کامپیوتر یا اون دستگاه دیجیتالی که داره کار فشرده سازی MP3 رو انجام میده یا ضبط MP3 رو انجام میده، الگوریتمی وجود داره. این الگوریتم میاد اون مؤلفه هایی از صدا رو که ذخیره که در واقع تو نمونه برداری به دست اومدن ولی ما میدونیم که گوش انسان نسبت به اونها حساس نیست، اونا رو دور میریزه. مثلا خیلی فرکانس ها هست که گوش ما اصلا اونا رو نمیشنوه، اینا رو خود به خود دور میریزه. یا حالا چیزی که تو این شکل نشون داده، دامنه هایی از ولتاژ رو که گوش ما از آستانه شنوایی ما خارجه، اونا رو دور میریزه. و میبینید که این اوریجینال فایل که اینجا نوشته، این فایل اون ضبط اولیش بوده. بعد از اینکه الگوریتم MP3 روش اعمال کرده، یه سری از محدوده ها از بین رفتن. این معنیش اینه که ما داده کمتری ذخیره میکنیم و معنیش اینه که فشرده سازی میشه. خب پس how does MP3 reduce the size of music file? By keeping only audible data. Audible یعنی شنیدنی، اون قسمتی که قابل شنیدن هست برای گوش ما رو نگه میداره. What can you obtain from www.mp3.com? خدمتتون عرض کنم فکر میکنم الان باید بریم ببینیم وبسایتشو، ولی شاید مثلا تبدیلم انجام بده، نمیدونم، مهم نیست خیلی. How can you listen to MP3 files? اینجا نوشته به چند طریق، مثلا یکیش از طریق کامپیوتر، یکیش از طریق این ادوات خدمت شما عرض کنم که موسیقیه که الگوریتم MP3 رو توشون نهادینه کردن. یعنی مثلا یک چیپی، یه تراشه‌ای درست کردن که الگوریتم MP3 رو میتونه پیاده سازی بکنه. یعنی چی؟ یعنی مثلا پلی بکنه، از اون حالت فشرده درش کدینگ MP3 رو میفهمه، بعد دیکود میکنه، پخشش میکنه. خب صفحه بعد. Match these captions to the pictures in figure 1. Consider again your answers to task 2. Once you've paid by credit card, unless it's one of the millions of free files, music is downloaded to your PC. Match these captions to the pictures in figure 1. این داره عملیات، این اصلا سایت اصلا معلوم نیست وجود داره، میگه از اونجا دانلود میکنیم اینا، این خیلی مهم نیست. The original music file is stripped of anything that is inaudible to the human ear. After MP3 has done its work, the file is reduced to roughly 1/12 that of the original recording.
میگه که این خیلی جالبه. میگه که ببین MP3 وقتی که این کار فشرده سازی خودش انجام میده، فشرده سازیش چجوریه؟ stripping of anything that is inaudible to the human ear. stripped of یعنی مثلا کند ازش. اون قسمت های ناشنیدنی رو که وقتی میکنه، این فشرده سازیش 1/12 فایل قبلی میشه. خیلی خیلی در واقع فشرده میکنه. خیلی واقعا یک انقلابی بود. MP3 اون اوایل مثلا سال 2000 اینا بود، یک کمی قبل ترش البته. خدمت شما عرض کنم که قبل از اون فایل ها به صورت WAV بود. فرمت WAV این بود که مثلا فقط میومد چیزش میکرد، نمونه برداری میکرد از داده، فشرده سازی نداشت. MP3 files can be listened to on your PC, a dedicated MP3 player, or your hi-fi. Dedicated MP3 player یعنی یه وسیله‌ای که کارش فقط پخش فایل های MP3. مثلا قدیما اپل یه چیزی میساخت به نام آیپاد نانو که این اصلا هیچ چیز غیر از فایل صوتی نمیفهمید. الان بعدش آیپادهای دیگه‌ای درست کرد که مثلا شبیه گوشی بودن به جز این که بتونن تماس بگیرن. بعد خدمت شما عرض کنم که dedicated یعنی مخصوص یک کاری، تخصیص یافته به یک کاری. or your hi-fi. hi-fi یه وسیله خاصیه که در واقع مخفف های فیدلیتی هست. فکر کنم منظورش این ضبط صوت‌های این مدلی باشه، های فای. بعد خدمت شما عرض کنم که MP3 files are put on a website where browsers can listen to samples and buy a single track or album or even create their own compilation. میگه این MP3 فایل رو میتونید بذارید، فایل MP3 میتونید بذارید داخل وبسایت ها که براوزرها میتونن گوش بدن به نمونه های از اون، یا اینکه یه ترک یعنی یه دونه آهنگ یا کل آلبوم در واقع بخرن، یا اینکه or even create their own compilation یعنی ترکیب خودشون رو بسازن. به compilation اینجا یعنی شما مثلا وقتی compile a list یعنی یه لیست که شامل چند تا آیتمه درست کن. مثلا اینجا احتمالاً معنیش این میشه که یه مثلا شما بخواید بخرید یه تعدادی در واقع آهنگ رو، این آهنگ مال اون آلبوم باشه، این یکی مال اون یکی آلبوم باشه و الی آخر. Okay, reading 4. Read this text to find answers to these questions. What does MP3 stand for? Okay, اینو اجازه بدید. خب میشه stand for میشه مخفف چیه؟ stand این مخفف MPEG Audio Layer 3. What does the Windows Media Player file do with an MP3 file؟ هیچی دیگه، میاد این رو در واقع دیکامپرسش میکنه. Windows Media Player file do with an MP3 file. این کجا نوشته بوده اینو؟ آها اینجا نوشته شده. Understanding MP3, the name comes from MPEG, pronounced MPEG, which stands for Motion Picture Experts Group. اوکی، ما باید این متن رو بخونیم پس اول. MPEG develops standards for audio and video compression. خب پس این MPEG استانداردهایی برای فشرده سازی صدا و تصویر تولید میکنه. MP3 is actually MPEG Audio Layer 3. MP3 competes with another audio file format called WAV. پس رقابت میکنه MP3 با چی؟ با فرمت WAV. The key difference is that MP3 files are much smaller than WAV files. خیلی کوچیک‌ترن. An MP3 file can store a minute of sound per megabyte, while a WAV file needs
11 or 12 megabytes to hold the same amount. میگه که یه فایل MP3 1 دقیقه از صدا رو تو 1 مگابایت ذخیره میکنه، در حالی که فایل WAV نیاز به 11 تا 12 مگ در واقع حجم داره که بتونه 1 دقیقه صدا رو ذخیره بکنه. How does MP3 achieve this compression? چطور به این درجه از فشرده سازی میرسه؟ CDs and audio files don't reproduce every sound of a performance. Instead, they sample the performance and store a discrete code for each sampled note. بذارید ادامه‌شو بکنیم. A CD or WAV file may sample a song 44,000 times a second. خب میگه که ببینید داستان اینجا داره توضیح آنالوگ و دیجیتال اول میده. میگه آقا ما تو آنالوگ مثلا فرض بفرمایید که 20 دقیقه صدا یا موسیقی دارید شما. این 20 دقیقه رو این که نمیاد همه داده آنالوگ رو ذخیره. اصلا آنالوگ رو شما نمیتونید به صورت دیجیتال. ببین آنالوگ چجوری ذخیره میشد؟ این لرزش ها، این اصلا شما همین این منحنی که شما یه منحنی تابع رو در زمان در نظر بگیرید. این منحنی در واقع که نمایش ولتاژ هایی که هستش که در واقع در اون گرامافون یا نوار ضبط صوت در واقع پخش می شده اونجا ذخیره می شده. خب این ولتاژ ها واقعا به صورت آنالوگ اونجوری ذخیره می شده، یعنی رو نوار مغناطیسی اون ولتاژ آنالوگ ذخیره میشه. ولی شما تو دیجیتال نمیتونین چیزی به نام آنالوگ رو ذخیره بکنین، چون که شما نمونه میخواید. شما در درجه اول باید نمونه برداری کنید، بعد کوانتیزه کنید، بعد هر نمونه کوانتیزه شده رو مثلا به صورت بیت در بیارید. این داره میگه که شما CD تون یا فایل های آدیوتون اینا همه در واقع صدا رو نمیان ذخیره بکنن که بعد بازسازی بکنن، اینا میان نمونه برداری میکنن. و نمونه برداری چی جوریه؟ مثلا 44 کیلو هرتز با نرخ 44 هزار نمونه در ثانیه میان نمونه برداری میکنن و همین 44 هزار تا نمونه بر ثانیه هم خودش به اندازه کافی حجم زیادی از داده رو ایجاد میکنه. مثلا فرض کنید که هر نمونه شما چقدر باشه؟ هر نمونه شما 1 بایت هم باشه 44 هزار تا 8 بیت میشه چقدر؟ یا همون 44 هزار تا بایت میشه 44 کی برای 1 ثانیه. خب ضرب در فرض کنید که 60 بکنید میشه چقدر؟ 60 ثانیه که 1 دقیقه باشه 60 تا 44 هزار تا 60 تا 40 هزار تا اگه بگیریم میشه چقدر؟ 6 4 تا 24 تا 24 با 4 تا 0 نه 24 با 5 تا 0 میشه، اجازه بدید میشه به عبارتی باید بیشتر میشه 60 تا اگه باشه، این 4 تا این 5 تا به نظر میاد که 6 تا 40 هزار تا. پس 24 با 5 تا 3 میشه 2,400,000 بایت، میشه 2.5 در واقع مگابایت، 2.5 مگابایت. ولی خب این خیلی دست پایین بود، این کوانتیزیشن 1 بایتی خیلی دست پایینه. شما احتمالاً تعداد بایتاتون باید بیشتر باشه. خب حالا میگه که by stripping out sounds most people can't hear، میگه اون قسمت هایی از صداهایی که اکثر افراد نمیتونن بشنون. MP3 significantly reduces the information stored. به صورت significantly میشه به صورت متنابهی. reproduces the information stored. For instance, به عنوان مثال most people can't hear notes above a frequency of 16 kilohertz. به عنوان مثال اکثر مردم نوت هایی که توش فرکانس بالای 16 کیلوهرتز هست رو نمیتونن بشنون. مثلا نوت هایی که صدای زیر داره فرکانس هاشون خیلی بالاست و از یه فرکانسی به بالاتر گوش آدما دیگه نمیشنوه. So it eliminates، اگرچه اون صدا تولید میشه توسط اون آلات موسیقی و دستگاه ها هم ذخیره میکنن اون رو، ثبتش میکنن. So it eliminates them from the mix. بنابراین
این رو حذفش میکنه وقتی میخواد میکسش بکنه. Similarly, it eliminates quiet sounds masked by noise at the same frequency. میگه مشابهاً میاد صداهایی که خیلی دامنه کوچیکی دارن، خیلی کوتاه هستن و در واقع هم انقدر دامنه اون صدای موسیقی کمه که masked by noise اونو پوشش میده. نویز چیه؟ همون در واقع فرض بفرمایید که صداهای محیطی که در اون جایی که اون موسیقی داره پخش میشه وجود دارن. میگه اینا در لول نویزن، اینا رو حذف میکنه کلا، نویزی که در همون فرکانس وجود داره. The result is a file that sounds very similar to a CD but which is much smaller. میگه نتیجه این میشه که فایلی به دست میاد که صدا خیلی شبیه همون در واقع اون فایل اصلی است، اون صدای اصلی است، but which is much smaller، خیلی کوچیک‌تره ولی حجمش. An MP3 file can contain spoken word performances such as radio shows or audiobooks as well as music. میگه که یه فایل MP3 میتونه شامل در واقع ارائه های کلامی باشه، مانند مثلا برنامه های رادیویی یا کتاب های صوتی و موسیقی. It can provide میشه چی؟ Audiobook میشه کتاب گویا. It can provide information about itself in a coded block called a tag. میگه آقا این خیلی وقتا پیش میاد که شما یه فایل MP3 رو دارین پخش میکنین، بعد یه دفعه یه سری اطلاعاتی اون بالا چاپ میکنه. مثلا بعضی وقتا حتی میره اسم اون آلبوم رو در میاره، از اینترنت میتونه تصویر اون آلبوم رو اون برنامه شما نمایش بده. اینا چجوری به دست میاد؟ یه اطلاعاتی رو در هدر اون فایل میگذارن به نام تگ و اون تگ در واقع اون اطلاعات مربوط به آلبوم و خواننده رو میتونه توش ذخیره کرده باشه. The tag may include the performer's name، حقیقاً اون کسی که صاحب آلبوم، a graphic such as an album cover، دقیقاً the song's lyrics، the musical genre and a URL for more details. که ژانر موسیقی، نمیدونم حتی متن در واقع این آهنگ و متن ترانه. لیریک میشه متن ترانه، لیریک میشه متن ترانه. بعد به حضور شما عرض کنم که performer's name، performer یعنی اون کسی که ارائه میده، مثلا خواننده‌اش یا نوازنده‌اش. graphic یعنی مثلا اون تصویر آلبوم، such as an album cover، اون کاور آلبومش. خب پس یعنی با استفاده از این متن ما الان به اینا باید جواب بدیم که باید دیگه how do you play MP3 files, what does the اینو دیگه what is the Windows media player. اینا نبود، اینا تو متن نبود، شاید متن بعدیه. خب play MP3 files، آره ایناست فکر کنم. Most machines today have enough processing power and memory to play MP3s immediately یا immediately یعنی در جا. Simply download an MP3 file like any other and click on it in Windows Explorer. The Windows Media Player will decode the file and route the signals to your sound card and then to your speakers. میگه اکثر کامپیوترها امروز به اندازه کافی توان پردازشی و حافظه دارند که بتونن فایل‌های MP3 رو در جا پخش کنن. به همین سادگی که شما بیاید یه فایل MP3 رو دانلود کنید مانند هر فایل دیگه‌ای، بعد روش کلیک کنید توی پنجره ویندوز اکسپلورر، بعد The Windows Media Player میگه برنامه ویندوز مدیا پلیر میاد دیکود میکنه این فایل رو و سیگنال ها رو میبره به سمت کارت صدای شما و بعدش هم از کارت صدای شما به سمت اسپیکرهای شما میره. Other MP3 features include players. Most standalone players have many features beyond Windows's default media player. میگه که اکثر
stand alone player ها. stand alone players به چیا میگن؟ به در واقع پخش کننده های مثلا MP3 گفته میشه که به خودی خود میتونن پخش کنن، یعنی مثلا نیاز به کامپیوتر ندارن. مثلا چی؟ مثلا فرض بفرمایید که گفتم آیپاد نانو یا گوشی های شما beyond Windows's default media player، میگه حتی فراتر از اون میتونن، یک سری فیچرهای فراتر از اون دارن. To control what music you play, players let you group songs into playlists and randomize the selection. مثلا میتونید سلکشنی از در واقع موسیقی های خودتون داشته باشین و امثال هم. To control how the music sounds, they offer spectrum analyzers, graphic equalizers and frequency displays. میگه برای اینکه صدای موسیقی رو شما کنترل کنید، اینا چی کارا میکنن؟ این standalone player ها spectrum analyzer دارن. spectrum analyzer یعنی چی؟ یعنی میاد تبدیل فوریه، اونایی که بچه‌هایی که درس سیگنال خوندن، این میاد تبدیل فوریه میگیره از این سیگنال صدا و بعد میره که در حوزه فرکانس چه شکلی میشه. بعد گرافیک ایکوالایزر دارن. یعنی ایکوالایزر چیه؟ ایکوالایزر اینه که شما بیاین صداهای بم رو مثلا کم کنید، صداهای زیر رو زیاد کنید و بالعکس. اینجور کارا رو بهش میگن ایکوالایزیشن. میگه ایکوالایزراتون گرافیکاله، یعنی مثلا یه واسط گرافیکی بهتون میده که مثلا چه میدونم این صدای فرکانس های کم کنید، فرکانس های زیاد کنید و امثال هم. and frequency displays. بعد میاد یه نمایشگرایی داره، بعضی از این پلیرها شما دیدین ضبطا، بعضیشون یه دفعه حالت یه چیزای شکلای قشنگی میاد، اون شکلای قشنگ بر اساس در واقع دامنه صدای فعلی و یا فرکانس صدای فعلیه که مثلا کدوم فرکانس ها تو این صوتی که الان داره پخش میشه بالا هستن. یه تبدیل فوریه، همه خیلی از اینا بر اساس تبدیل فوریه است. تبدیل فوریه اون فریم فعلی رو میگیره، تو این کسری از ثانیه ازشون تبدیل فوریه میگیره، بعد اون رو به شکل قشنگی نمایش میده تو نمایشگرش. track info. A track info button gives you the information on the MP3's files tag. اطلاعات ترکی که دارین در واقع پخش میشه، بعضی از این پلیرها MP3 پلیرها یه دکمه‌ای دارن که وقتی بزنی به شما اطلاعات اون ترک رو نشون میده که مثلا چه چیزی تو تگش نوشته شده بود. دیده بودیم که تو تگ چه اطلاعاتی میگذارن، مثلا نام آلبوم، نام هنرمند، نمیدونم عکس آلبوم، حالا بعضا این حرفا. Other buttons may take you to a music library where you can organize your MP3 files by performer or genre. میگه که دیگر دکمه های این پلیر ها ممکنه شما رو ببره به کتابخانه موسیقی، لایبرری، music library where you can organize your MP3 files by performer or genre. یعنی مثلا این گوشی های ما مثلا برید اگر دقت بکنید برنامه های فرض کنید که گوگل میوزیک پلیر شما اگه برین، این خودش میره همه فایل های MP3 تو گوشی شما رو آنالیز میکنه، بعد میاد اونایی که همشون مال یه آلبومن، مال یه سخنگوان یا مال یه خواننده‌ان یا همچین چیزو یه جا گرده هم میاره. Skins or themes. These programs are designed to change the appearance of the most popular players. They're akin to the wallpaper that alters the look of the Windows desktop. ببینید پس چی میگه؟ این تیم ها، اسکینا، اینا میان چیکار میکنن؟ طراحی شدن که ظاهر پلیر ها رو تغییر بدن. اینا قدیما خیلی رسم بود. مثلا ما یه چیزی داشتیم به نام وینامپ، این سوالایی که این داره. بعد مثلا خیلی ها کارشون این بود که اسکین طراحی کنن برای اینا. بعد اینجا یک کلمه داره به نام akin to. اجازه بدین. They're akin to. Akin to یعنی مشابهه. Akin to the wallpaper that alters the look of a Windows desktop. میگه این اسکین هایی که شما میبینین شبیه همون کاری هستش که والپیپر در واقع ویندوز انجام میده.
With a skin, a player can become a jukebox. میگه با این اسکین ها پلیر تبدیل به جوک باکس میشه. جوک باکس چیه؟ جوک باکس مثلا توی بعضی رستوران های قدیمی آمریکا یه چیزی بود که شما یه سکه مینداختین، یه دکمه میزدین، اون آهنگ دلخواه شما رو پخش میکرد. میگه این اسکینا اون حس رو برای اون در واقع کاربر کامپیوتر پدید میارن. A car dashboard. میگه بعضی اسکینا مثل داشبورد ماشین میمونن، انگار که ضبط ماشین روشنه تو کامپیوتر شما. Or a Star Trek tricoder. یا اینکه مثلا شبیه یه سریالی تو آمریکا بوده به نام استار ترک. میگه آقا اون یه دستگاهی اونجا بوده به نام ترایکودر، مثلا این بعضی اسکینای این پلیرها اون حس اون دستگاه استار ترک رو برای شما پدید میاره. Think of them as easily interchangeable faceplates. میگه که شما میتونین این اسکین ها رو به مثابه فیس پلیت های قابل تغییر در واقع در نظر بگیرین. خب rippers and encoders. A ripper is a program that rips songs from a CD in your CD-ROM drive and turns اجازه بدید. خب A ripper is a program that rips songs from a CD in your CD-ROM drive and turns them into WAV files. میگه که برنامه‌هایی وجود دارن به نام ریپر که در واقع میان از CD، در واقع از CD رام میان این فایل‌های صوتی رو استخراج میکنن، میریزن توی به صورت فایل WAV در کامپیوتر شما ذخیره میکنن. ببینید قضیه اینه که این خیلی وقتا نحوه تولید فایل MP3 آلبومی یه جوری بوده که شما نمیتونستین کپی پیست کنید. یعنی اگه با اکسپلورر ویندوز بازش میکردین، من اینو تجربه دارم، وقتی بازش میکردین فایل رو که میخواستین کپی پیست بکنین نمیشد، باید یه برنامه‌ای به نام ریپ استفاده میکردین. گاهی وقتا خود ویندوز مدیا پلیر میتونست این کار رو برای شما انجام بده. An encoder converts WAV files into MP3 files or vice versa. میگه که انکودر چیه؟ یه برنامه‌ایه که فایل‌های WAV رو به MP3 تبدیل میکنه یا بالعکس. vice versa میشه بالعکس. بعد خدمت شما عرض کنم که many MP3 players incorporate rippers and encoders and can do both steps in one. میگه خیلی از MP3 پلیر ها میتونن در واقع ریپ کردن و کد کردن رو داخل خودشون دارن. incorporate یعنی اینا رو در خودشون دارن. and can do both steps in one. میتونن در جا هر دوتا رو انجام بدن، یعنی هم فایل رو از CD شما بگیرن و هم به جای اینکه ووش کنن در جا MP3 کدش بکنن به MP3. Recorders. With a writable CD-ROM drive, a recorder program lets you create your own audio CDs. ریکوردر هم که میاد در واقع CD براتون میسازه. خب دیگه چی؟ این که داره میگه که ing clause cause and effect. Using MIDI, computers can communicate with synthesizers. یه داره مثلا میگه که شما با ing میتونید اینجور ساختار رو بسازید. Each side of a DVD can have 2 layers. خب, explain how each of these options happen. The explanations are available in tasks 2, 3, and 4. MP3 reduces the information stored. You can alter the look of your MP3 player. You can rip the audio information from a CD. You can convert a WAV file to MP3 format. You can view the lyrics
notes and author data. You can control how the music sounds. You can access many free and legal music files for downloading. You can play MP3 files through your sound system. Oh, speaking work in pairs, in Kehichi. Study the diagram, figure 2, which illustrate نشان می‌دهد how MIDI operates. Then link each set of sentences into one complex sentence to form a continuous paragraph. You may add, omit, and change words. Omit یعنی حذف کردن. بذارید من این رو مارک بزنم. illustrate نشان دادن. دیگه چی؟ خب the PC setup, sound card, modem, the music can be printed out. Instrument میشه وسیله موسیقیایی. Instructions میشه دستورالعمل ها. ساکسوفون هم که یه در واقع حالت شیپور ماننده یه وسیله موسیقیاییه. خب دیگه چی؟ دیگه همین دیگه. فکر میکنم برای همین جلسه ایشالله کافی باشه. ایشالله که موفق باشید.